یقه‌ای که امروز میخوام بهتون آموزش بدم یقه انگلیسی کوچیک یا یقه انگلیسی شومیزیه. همونطور که از اسمش پیداست یقه انگلیسیه که مناسبه با شومیز و پارچه‌های ظریفه. قبلا توی آموزش جداگانه الگو کشی یقه انگلیسی و دوختش رو در پارچه‌های معمولی و حتی پارچه‌های ضخیم بهتون آموزش دادم. یقه انگلیسی هایی که مناسبه با کت، مانتو و یا پالتو هستن. اگر که شما بخواید یک شومیز یقه انگلیسی داشته باشین نمیشه از اون یقه ها استفاده کنین چون حالت شومیزی نداره و باید از این یقه‌ای که امروز بهتون آموزش میدم استفاده بکنید. خب کاری که میکنم اینه که اول فضای دکمه خور رو به جلوی الگوم استفاده کنم. شما میتونید از هر الگویی و هر متدی برای کشیدن شومیزتون استفاده کنید. اما شومیزها جوری هستن که حالت آزاد دارن. شومیز اندامی جزء لباسهای مجلسی حساب میشه، ولی اگر میخواین یک لباس روزمره و اجتماع داشته باشین بهتره که از الگوهای آزاد و فری سایز استفاده بکنید. خب من میام به جلوی الگوم به فضای روی همگرد قرار میدم. فضای حدود 2 تا 3 سانتی متر من میتونم به عنوان فضای روی همگرد شومیزم داشته باشم. حالا بسته به این که دوست دارم یقه شومیز به گردنم بچسبه یا از گردنم فاصله داشته باشه میتونم مقداری گوشه گردن رو آزاد بکنم. حدود نیم تا 1 سانتی متر میتونم گوشه گردن رو آزاد کنم. اما چون لباس ظریف و پارچش معمولا یا از پارچه کرپ، ساتن یا حتی شانتون نخ استفاده میکنیم بهتر این مقدار رو زیاد آزاد نکنیم. نیم سانتی متر عدد خوبیه. من اینجا نیم سانتی متر گوشه گردن رو آزاد میکنم. حالا مشخص میکنم که از گودی گردن چقدر میخوام که شومیز من باز باشه. ببینین اگر که اینجا فرض کنید گودی گردن باشه، شما ببینین اینجا اگر حلقه گردن باشه میخواین چقدر این شومیز شما آزاد باشه جلوی یقتون. این مقدار رو مشخص میکنید. متر رو بذارین روی اون قسمت فرو رفته گردنتون و ببینید چقدر دوست دارین شومیزتون جلوش باز باشه. مثلا 5 سانتی متر 6 سانتی متر شما دوست دارید که آزاد باشه. از این قسمت به اندازه 5 6 سانتی متر پایین میام و اینجا رو علامت میزنم. حالا از این قسمتی که من اومدم باز کردم حلقه گردنم رو به اندازه 1.5 الی 2 سانتی متر بیرون میرم و وصلش میکنم به این بازی گردن و امتدادش میدم که بیاد این خط جلوی لباس رو روی همگرد لباس رو قطع بکنه. اینجا میشه خط شکست و این مقدار هم میشه بازی گردن که چون یقه انگلیسی کوچیکه بازی گردن رو زیاد نمیگیریم توی این مدل ها. حالا من باید روی این خط شکست پنسل لقی ببندم. پنسل لقی زیادی نیازی نیست بسته بشه چون شومیز آزاده. این محدوده رو هر چقدر که بود 2 تا پنسل لقی نیم سانتی کفایت میکنه برای این مدل شومیز. نکته دیگه میتونید هر 2 تا پنس رو همونطور که توی آموزش یقه آمریکایی بهتون گفتم هر 2 تا پنس رو به نوک سینه ببندید. ولی اگر که دارید از الگوهای فری سایز استفاده میکنین و ما تو الگوهای فری سایز اومدیم و حجم پنس سینه رو توی مدل سازی هامون توی رسم الگوی اولیه‌مون جوری کشیدیم که این پنس کم بشه. شما اگر هر 2 تا رو منتقل بکنید به فضای زیر سینه‌تون، فضای زیر سینه‌تون زیاد میشه، پارچه نخیه و نمیتونید با اتوکاری این فضا رو به خورد پارچه بدید. پس بهتره که یکیش رو به مرکز سینه‌تون به پنس کمفورتون وصل کنید و یکیش رو به زیر حلقه که من قبلا روش بستنش رو توی آموزش یقه آمریکایی بهتون دادم. اگر که میخواید بدونین چجور بسته میشه حتما اون ویدیو رو ببینید. لینکش رو توی توضیحات براتون میذارم. پس این 2 تا پنس رو من میبندم، خط شکستم رو اصلاح میکنم و ادامه مراحلم رو انجام میدم. خب با فرض این که من تمام این کارها رو کردم میام و ادامه یقه انگلیسیم رو رسم میکنم. باید بیام و پشت یقه رو اندازش رو بگیرم. خب پشت یقه الگوی پشت یقه رو میارم. هر چقدر اگر گوشه گردن رو باز کردم اینجا رو هم باز میکنم. بهتره که 1.5 سانتم از اینجا بیان گردن رو باز کنین چون شومیز راحتیه. هلال گردن جدید رو طراحی میکنم. این قسمت دوریز میشه و قسمت حلقه گردن پشت رو با متر ایستاده اندازه میزنم. هر چقدر که بود این خطی که
خط شکست بود رو ابتدا مقداری به سمت بالا امتدادش میدم. خب حالا از این قسمتی که انتهای سرشانه بود، از این مقداری که باز کردیم، اینجا دیگه میشه انتهای سرشانه، اون مقدار پشت یقه رو، پشت حلقه گردنی رو که اندازه زدم رو میذارم و پیدا میکنم و مثل تمام یقه هایی که برگرد داره، آمریکایی، آرشال و انگلیسی، میام این رو به صورت یک کمان میزنم. یعنی الان برای من عدد 9 پشت یقه من، 9 رو گذاشتم روی این نقطه و به این صورت خطکش رو گذاشتم و 9 رو پیدا کردم. حالا همین 9 رو بدون اینکه جابجاش بکنم میذارم و کمان میزنم. یعنی الان کمان هایی که من دارم میزنم همه فاصله شون تا این نقطه ای که الان فرضاً اسمشو میذارم نقطه A، همه به اندازه 9 سانتی متر هستن. خب حالا روی این کمان به اندازه 6 تا 7 سانتی متر به عنوان پهنای یقه علامت میزنم. الان اینجا 6 تا 7 سانتی متره و این علامت رو به صورت یک هلال کاملا ملایم وصل میکنم جوری که بیاد و از این نقطه A عبور کنه. توجه کنید که اصلا خطتون یک خط صاف نباشه به این صورت و این رو یک مقدار امتدادش میدم. مجدد ببینید این باید از این نقطه A بگذره، این باید به این صورت از نقطه A بگذره. من اصلاحش کردم. حالا این خط رو میام و یک بار دیگه اندازه میزنم. باید با میزان پشت یقه من یه اندازه باشه، همیشه یه چند میل کمتره چون فرم قوس پیدا کرده. علامت میزنم، قاعده گونیا رو میذارم اینجا و یک خط عمود میکشم. من زاویه 90 درجه دارم. پهنای این باید چه مقدار باشه؟ به اندازه همین پهنای پشت یقه 6 تا 7 سانتی متر. تمام مراحل تا اینجا شبیه یقه انگلیسی معمولیه. خب مقدار 6 تا 7 رو پیدا میکنم. از اینجا دوباره به اندازه 2-3 سانتی متر به اندازه 2-3 سانتی متر عمود میکنم. حالا میام سراغ کشیدن دال یقه. توی یقه انگلیسی شومیزی دال یقه شما پهناش از برگشت یقه شما کوچیک‌تره. این خطی که به عنوان خط فضای دکمه و جا دکمه داشتیم رو به سمت بالا امتدادش دادم. هلال گردن رو میارم و اون رو هم امتداد میدم به صورتی که این حلقه گردن برخورد کنه با این خط قرمز رنگ فضای دکمه و جا دکمه. خب حالا میام و این نقطه برخورد این دو قسمت رو وصل میکنم به خط شکستم به صورتی که حالت گونیایی داشته باشه. ببینید قاعده گونیا رو میذارم روی این خط شکست، میام بالا. ببینید الان اینجا وقتی این خط رو بکشم این خط برخورد پیدا میکنه با این نقطه و اینجا هم زاویه قائمه داره. این میشه دال یقه من. حالا باید این خط، این نقطه رو وصل بکنم به جایی که برخورد پیدا کرده خط شکستم و هلال یقم، یعنی اینجا. الان به این صورت این رو هم وصل کردم. حالا روی این خط مورب سبز رنگ میخوام قسمت برگشت یقه رو طراحیش رو انجام بدم. روی این خط به اندازه 3 سانتی متر میام داخل و علامت میزنم. از این نقطه هم به اندازه 2 سانتی متر میرم بالا. پس اینجا شد 3، اینجا شد 2 سانتی متر میرم بالا و علامت میزنم و این علامت رو به هم دیگه وصل میکنم و امتدادش میدم به طوری که بشه 4 سانتی متر. یعنی اینجا بشه 4 سانتی متر یا حتی 5 سانتی متر. این دیگه بسته به اینی داره که شما میخواین پهنای یقتون چقدر باشه. شما حتی میتونین فضای دکمه خورتون رو کمتر بکنید، مثلا 2 یا 1.5 بکنید، این رو 4 بکنید. اون وقت دیگه این قسمت برگشت یقتون پهناش خیلی بیشتر میشه. خب الان باید این نقطه انتها رو وصل کنم به اینجا. بهتره که اینجا رو هم به اندازه 1-2 سانتی مترش رو گونیایی بیام بالا و بعد این رو به صورت یک هلال رو به بیرون این رو طراحی بکنم. این میشه قسمت برگشت یقه شما. این قسمت هم که دال یقه شماست. خب ببینید اینجا رو ببینید. ما اینجا یه دونه مثلثی داشتیم.
مثل تمام یقه های مولر این مثلثی عوضمان سرخود الگوی ماه حتما باید هم توی تکه بالا باشه هم توی تنه باشه. موقعی که بخوام برش بزنم چجوری باید برش بزنم؟ ببینید این قسمت یقه ما دیگه توی یقه های انگلیسی کوچیک دیگه قسمت زاویه نداریم. ببینید اینجا میاد اینجا به این صورت میاد اینجا. حالا دیگه اینو زاویه، ببینید اینجا زاویه است، اینو زاویه نمی کنم، اینو فرم گرد بهش میدم. ببینید فرم گرد بهش میدم و میام تا بالا. پس اینجا دیگه من زاویه‌ای نخواهم داشت. حالا شما وقتی که الگوتون رو تو سایز بزرگتر بکشین متوجه میشین که این زاویه وقتی فرم هلال پیدا کنه چقدر تاثیر داره توی نحوه دوختتون. خب من این تکه رو باید جدا کنم. اول میام تنه رو جدا میکنم. گفتم این مثلثی هم باید توی تنه باشه و هم باید توی برگشت یقه باشه. ببینید به چه صورت برش میزنم. ببینید اینجا رو حواسم هست که فرم گرد بهش بدم. خب حالا میخوام مثلثی رو بذارم برای تنه. میام اینجا مثلثی رو گذاشتم برای تنه فعلا. اینجا برش خورد. ببینید به این صورت شما اصلا زاویه نوک چیزی نمیبینید و در نهایت وقتی دوخته بشه اینجا فرم گرد پیدا میکنه. خب حالا بیایم سراغ این تکه. قبلش من باید برای این لباس برای قسمت جلوش سجاف طراحی کنم به اندازه 7 الی 8 سانتی متر. از سرشانه میرم داخل، اینجا هم همینطور و اینها رو به همدیگه وصل میکنم. مثل همیشه که گفتم وقتی که میخواید این دو نقطه رو به همدیگه وصل کنید اینجا نباید تیز باشه و اینجا باید فرم هلال داشته باشه. از سجاف یه کپی برمیدارم. حواستون باشه که این مثلثی توی سجاف هم میفته موقع کپی کردن و میشه سجاف قسمت جلو. اما برای این تکه یک تکه کاغذ رنگی من میارم. خب ببینید اینجا باید اصلاح بشه. فرم مثلثی رو بهش میدم به این صورت و این تکه اضافه میشه به الگوی پشت یقه شما. این در واقع همون تکه مثلثیه که من رفتم و توی تنه گذاشتمش. این تکه مثلثی الان هم روی برگشت یقه است، هم روی تنه و هم روی سجاف به این صورت که حکم عوضمان سر خود داره. موقعی که میخواین روی پارچه بندازین تنه و سجاف تنه باید روی دلای باز پارچه بیفته، اما این تکه رو به چند حالت میتونید روی پارچه بندازین. این که این قسمت سی بی روی این قسمت رو علامت بزنید، قسمت سی بی هست. این قسمت سی بی هم میتونه روی دلای بسته پارچه روی راستا، اگر که شما یکی از این خطوط صفحه برش من رو به عنوان ترکیه پارچه در نظر بگیرید، هم میتونه به این صورت روی راستا قرار بگیره، روی راستای پارچه باشه که روی دلای بسته است، هم میتونه به این صورت روی اوریب پارچه باشه که دوخته بشه. اما من کاری که کردم و معمولا انجام میدم توی شومیزها، میام این قسمت رو، الان الگوی من کوچیکه، این قسمت صاف بودنش زیاد مشخص نیست چون 4 سانتی متر اینجا عدد کوچیکیه یا حتی 5 سانتی متر. من میام این قسمت رو روی دلای بسته پارچه میندازم که برگشت بهتری پیدا کنه و درز بیفته پشت. اینجوری هم کل الگوم روی اوریب قرار میگیره، برگشت زیباتری پیدا میکنه، هم قسمت جلوی لباس من اینجا دیگه درزی نداره. برای دوخته شما میتونید هم از روش دوخته یقه‌های انگلیسی در پارچه های معمولی استفاده کنین که برای این کار باید بیاین برای قسمت پشت سجاف طراحی کنید. هر چقدر که گوشه گردن رو باز کردین اینجا هم باز میکنین، هر چقدر که پهنای سجاف جلو هست پهنای سجاف پشت رو هم در نظر میگیرید. از اینجا 10 الی 12 سانتی متر میایید پایین و سجافتون رو طراحی میکنید. این رو کپی میکنید روی دلای بسته پارچه میندازین و طبق مراحل دوخت یقه انگلیسی به روش پارچه‌های معمولی این رو میدوزید که ویدیوش بالای صفحه داره نمایش داده میشه. اما روش دیگه هم برای دوختش وجود داره که اگر دوست دارین اون روش دوخت رو یاد بگیرید،
ویدیوی بعدی رو حتما ببینید.